به نام خالق هستی. اثر مرکب، فصل اول. اثر مرکب در عمل. آیا شنیده اید که میگویند آن کس که آهسته و پیوسته برود برنده می شود؟ آیا داستان لاک‌پشت و خرگوش را شنیده اید؟ خانم ها آقایان، من مثل آن لاک‌پشت هستم. اگر به من وقت کافی دهید هر کسی را در هر زمانی و در هر رقابتی شکست می دهم. چرا؟ نه به این خاطر که بهترین یا باهوشترین یا سریعترین شخص هستم، بلکه به این خاطر پیروز خواهم شد که عادتهای مثبتی را در خودم پرورش دادم و در به کار بستن آن عادتها هم ثبات و پایداری دارم. در کل جهان کسی نیست که بیشتر از من به ثبات و پایداری اعتقاد داشته باشد. من یک دلیل زنده برای اثبات این موضوع هستم که ثبات و پایداری کلید نهایی موفقیت است. در عین حال شاید همین موضوع یکی از بزرگترین دام‌ها برای آدم‌هایی باشد که برای رسیدن به موفقیت تقلا می‌کنند. خیلی ها نمی دانند چگونه ثبات و پایداری داشته باشند، ولی من می دانم و به همین خاطر از پدرم سپاسگزارم. در واقع او اولین مربی من بود که قدرت اثر مرکب را در من شعله‌ور کرد. وقتی فقط 18 ماه داشتم والدینم از هم جدا شدند و پدرم به تنهایی بزرگم کرد. او مثل اکثر پدرها مهربان و ملایم نبود. قبلا مربی تیم راگبی دانشگاه بود و به من برای کسب موفقیت خیلی سخت می گرفت. به خاطر پدرم هر روز صبح ساعت 6 از خواب بیدار می شدم. آن هم نه با یک تلنگر آهسته محبت آمیز روی شانه هایم یا حتی صدای زنگ ساعت. نه، هر روز صبح با صدای برخورد مکرر وزنه‌های آهنی به کف سیمانی گاراژ خانه‌مان که کنار اتاق خوابم بود بیدار می شدم. بیدار شدم مثل افتادن از یک ساختمان 10 طبقه بود. پدر یک تابلوی بزرگ نابرده رنج گنج میسر نمی شود روی دیوار گاراژ نصب کرده بود و در حالی که ورزش می کرد به آن خیره می شد. هوای بارانی، برفی یا آفتابی فرقی به حالش نداشت. هر صبح با گرمکن ورزشی قدیمیش آنجا بود. هرگز یک روز را هم از دست نمیداد. می توانستید ساعتتان را طبق تمرینات روزانه او تنظیم کنید. در مقایسه با یک خانه‌دار و باغبان کارهایی به مراتب بیشتری داشتم. وقتی از مدرسه برمیگشتم همیشه فهرستی از کارهایی که باید انجامشان میدادم به من خوش آمد میگفتند. کندن علف‌های هرز، جمع کردن برگ‌های خشک، تمیز کردن گاراژ، گردگیری و جارو کردن خانه، شستن ظرف‌ها و هر چیزی که فکرش را بکنید. در ضمن کسب نمره‌های پایین در مدرسه به هیچ عنوان تحمل نمی‌شد. همین بود که بود. پدرم هیچ بهانه‌ای را نمیپذیرفت. هیچ وقت اجازه نداشتم به خاطر مریضی در خانه بمانم و به مدرسه نروم. مگر اینکه واقعا استفراغ می‌کردیم، خونریزی داشتیم یا استخوانمان بیرون زده بود. عبارت استخوان بیرون زدگی از روزهای مربیگریش در تیم راگبی دانشگاه باقی مانده بود. بازیکنان تیمش می‌دانستند که اجازه ندارند از بازی بیرون بیایند مگر اینکه دچار مسمومیت جدی شده باشند. یک بار مهاجم تیمش شانه بندش را بیرون آورد و نشان داد که استخوان ترقوه‌اش بیرون زده است. فقط آن موقع بود که پدرم اجازه داد از زمین بیاید بیرون. یکی از فلسفه های اصلی پدرم این بود: اصلاً اهمیتی ندارد که چقدر باهوش هستید. باید نداشتن تجربه، مهارت، هوش یا توانایی های ذاتی را با تلاش زیاد و سخت کوشیتان جبران کنید.
اگر رقیب شما باهوشتر، با استعدادتر یا با تجربه تر است، فقط لازم است 3 یا 4 برابر سخت کوشتر از او باشید تا بتوانید شکستش دهید. اهمیتی نداشت که با چه مشکلی روبرو شوم. او به من یاد داد در هر زمینه‌ای که شرایط نامساعدی داشتم، مشکل را با تلاش زیاد جبران کنم. پرتاب‌های آزاد را در مسابقه از دست دادی. 1000 پرتاب آزاد در هر روز و به مدت 1 ماه انجام بده. در دریبل زدن با دست چپ مشکل داری. دست راستت را به کمرت ببند و روزی 3 ساعت دریبل تمرین کن. در درس ریاضی نمره پایین گرفتی، بنشین و 1 سره ریاضی بخوان. به کلاس خصوصی برو و تمام تابستان را زحمت بکش تا در امتحان نمره خوبی بگیری. هیچ بهانه ای را نمیپذیرفت. اگر در چیزی خوب نبودم، باید بیشتر و هوشمندانه تر تلاش میکردم. خودش هم به حرفهایش عمل میکرد. از یک مربی راگبی به یک فروشنده حرفه‌ای و موفق تبدیل شد. از آنجا بود که ابتدا به ریاست رسید و سرانجام شرکت خودش را راه اندازی کرد. البته زیاد به ما دستور نمیداد. از همان اول اجازه میداد که خودمان از موضوع سر در بیاوریم. همیشه در مورد قبول مسئولیت شخصی تأکید میکرد. هر شب با چماق بالای سرمان نمی ایستاد تا تکالیف مدرسه ما را انجام دهیم. ما فقط باید به موقع و با تکالیف انجام شده من جلویش حاضر می شدیم. وقتی این کار را انجام می دادیم از ما تقدیر می کرد. اگر در مدرسه نمره های خوبی می گرفتیم، ما را به بستنی فروشی پرینگز می برد و در آنجا اجازه داشتیم تکه های بزرگ موز با 6 اسکوپ بستنی و همه مخلفات بگیریم. بارها خواهر و برادرهای من در مدرسه نمره های خوبی نگرفتند و بنابراین اجازه نداشتند که با ما به فروشگاه بیایند. بیرون رفتن همراه پدر برایمان خیلی مهم بود. بنابراین تمام تلاشمان را می کردیم که بتوانیم برویم. این انضباط و رویه پدر برایم یک سرمشق بود. پدر بت من محسوب می شد و می خواستم او هم به من افتخار کند. در ضمن می ترسیدم ناامیدش کنم. یکی از فلسفه های پدرم این بود: آدمی باش که نه می گوید. با هم رنگ جماعت بودن هیچ موفقیت بزرگی به دست نمی آید. غیر معمول باش، یک آدم فوق‌العاده. به همین خاطر بود که هرگز دنبال مواد مخدر نرفتم. او هیچ وقت راجع به این موضوع با من صحبت نکرد، ولی نمیخواستم آدمی باشم که مواد مصرف می کند. آن هم فقط به این خاطر که بقیه هم از این کارها می کنند و در ضمن نمیخواستم پدرم را مایوس کنم. به خاطر پدر در 12 سالگی برنامه من به اندازه برنامه کارآمدترین مدیران عامل مفید بود. بعضی وقتها شکوه و زاری می کردم. به هر حال یک کودک بودم، ولی در همان موقع هم ته دلم لذت می بردم از اینکه یک برتری نسبت به همکلاسی هایم داشتم. پدر به من یک برتری جدی و زود هنگام داده بود. یکی درباره انضباط و دیگری طرز فکری که می توانست من را مسئول و متعهد بار آورد و کاری کند به هر چیزی که به عنوان هدف در نظر می گرفتم برسم. اتفاقی نیست که شعار مجله موفقیت را گذاشته ایم آنچه جویندگان موفقیت می خوانند. امروز من و پدرم سر این موضوع شوخی می کنیم که او چگونه من را فردی معتاد به موفقیت بار آورده است. در 18 سالگی درآمدی بالغ و $100,000 در کسب و کار خود داشتم. در 20 سالگی خانه‌ای در یک محله اعیان نشین خریدم و در 24 سالگی درآمدم به بیش از $1,000,000 در سال رسید. در 27 سالگی رسما ثروتمندی خود ساخته بودم و کسب و کاری داشتم که درآمدی بیش از $50,000,000 ایجاد می کرد. این اتفاقات زندگی من بود تا امروز. یعنی وقتی که هنوز 40 ساله نشده ام، ولی به اندازه پول و دارایی دارم که برای باقی عمر خانواده‌ام
کافی بود. پدر میگوید راه‌های زیادی برای سخت کردن دوران کودکی یک آدم وجود دارد. حداقل روش من خیلی بد نبود. به نظر می رسد تو خوب از پسش برآمدی. هرچند اعتراف می کنم که باید روی خودم کار کنم تا بتوانم بدون همراه داشتن کتاب‌های کسب و کار و سیدی‌های پیشرفت شخصی به بتالت جایی لم دهم و در لحظه زندگی کنم یا روی تختی کنار ساحل چرت بزنم. با همه اینها باید به خاطر مهارت‌های موفقیتی که از پدرم و دیگران در طول مسیر زندگیم یاد گرفتم تشکر کنم. اثر مرکب از رازی پرده بر می دارد که در پشت موفقیت من وجود دارد. به شکل عمیقی به اثر مرکب اعتقاد دارم، چون پدرم مطمئن شد که من هر روز و همیشه با آن زندگی می کنم، تا جایی که حتی اگر زور هم می زدم دیگر نمی توانستم جور دیگری زندگی کنم. اگر شبیه بیشتر مردم باشید، معتقدی واقعی به اثر مرکب نیستید. دلایل خیلی زیاد و قابل درکی برای این حرفم وجود دارد. شما مربی و سرمشق‌های مشابهی نداشته اید که به شما نشان دهند چه کار کنید. شما نتیجه نهایی اثر مرکب را تجربه نکرده اید. در جامعه فریبمان داده‌اند. ما با بازاریابی‌های تجاری هیپنوتیزم شده ایم. شما را با مشکلاتی که ندارید متقاعد می‌کنند و بعد برای پیشگیری و علاج آنها راه حل‌های فوری به شما می‌فروشند. ما اجتماعی شده ایم تا به پایان‌های افسانه‌ای که جایشان در رمان‌ها و فیلم هاست باور داشته باشیم. ما اعتقادمان را در مورد خوبی و ارزش سخت کوشی و تلاش‌های مداوم و پایدار از دست داده ایم. بیایید این موانع را یکی یکی بررسی کنیم. شما نتیجه نهایی اثر مرکب را تجربه نکرده اید. اثر مرکب اصل به دست آوردن پاداش‌های بزرگ از طریق مجموعه‌ای از انتخاب‌های کوچک و هوشمندانه است. آنچه درباره این فرایند از همه چیز برایم جالب‌تر است این است که با وجود اینکه نتایج به دست آمده خیلی بزرگ هستند، ولی قدم‌هایی که در هر لحظه برمی‌دارید خیلی به چشم نمی‌آیند. می‌توانید از این استراتژی برای بهبود وضع سلامتیتان استفاده کنید یا برای بهبود روابط یا وضعیت مالی یا هر چیز دیگری که می‌خواهید و این تغییرات آنقدر جزئی هستند که تقریباً نامحسوس محسوب می‌شوند. این تغییرات کوچک باعث نتایجی کوچک یا غیر آنی می‌شوند، نه پیروزی‌های بزرگ و آشکار. پس چرا باید به خودم زحمت بدهم؟ خیلی ها فریب سادگی اثر مرکب را می‌خورند و خیلی زود از آن خسته می‌شوند. بعد از 8 روز دویدن دست می‌کشند چون هنوز هم اضافه وزن دارند، یا بعد از 6 ماه تمرین یادگیری نواختن پیانو را رها می‌کنند چون به جز در یک نوت ساده هنوز در چیز دیگری مهارت پیدا نکردند، یا اینکه بعد از گذشت چند سال پرداخت سهمشان در بیمه بازنشستگی را متوقف می‌کنند چون می‌توانستند از پول نقدیشان استفاده بهتری کنند و در ضمن به نظر نمی‌رسید که خیلی هم به پولشان اضافه شود. چیزی که آنها نمی‌دانند این است که این گام‌های کوچک و به ظاهر ناچیز که پیوسته و در طول زمان انجام می‌شوند، یک تفاوت بنیادین ایجاد می‌کنند. اجازه دهید چند مثال بزنیم تا جزئیات این موضوع را برای شما توضیح دهم. انتخاب‌های کوچک و هوشمندانه به اضافه پایداری به اضافه زمان مساوی می‌شود با تفاوت‌های بنیادین. سکه جادویی اگر بین 3 میلیون دلار به صورت نقدی و یک سکه 1 سنتی که در 31 روز آینده هر روز ارزشش 2 برابر می شود حق انتخاب داشته باشید، کدام را انتخاب می کنید؟ اگر از قبل این مثال را شنیده باشید می دانید که باید سکه 1 سنتی را انتخاب کنید، چون این مسیری است که به یک ثروت بزرگتر منتهی می شود. با این حال
چرا خیلی سخت است که باور کنیم انتخاب سکه 1 سنتی در نهایت منجر به پول بیشتری می شود؟ چون زمان خیلی بیشتری می برد تا نتیجه نهایی را ببینیم. بیایید نگاهی نزدیکتر و دقیقتر داشته باشیم. فرض کنیم شما 3 میلیون دلار پول نقد را انتخاب می کنید و دوستتان از مسیر سکه 1 سنتی می رود. در روز 5 دوستتان 16 سنت دارد و شما هنوز هم 3 میلیون دلار دارید. در روز 10 او فقط 5 دلار و 12 سنت دارد که جلوی پول شما چیزی به حساب نمی آید. فکر می کنید دوستتان درباره تصمیمی که گرفته است چه احساسی داشته باشد؟ شما مشغول خرج کردن میلیون ها دلار هستید و از آن لذت می برید و از انتخابتان هم خیلی راضی هستید. بعد از گذشت 20 روز و در حالی که تنها 11 روز باقی مانده، مسیر سکه 1 سنتی تنها به 5243 دلار ختم شده است. در این لحظه دوست شما درباره خودش چه احساسی دارد؟ برای همه فداکاری ها و رفتارهای مثبتش فقط کمی بیشتر از 5000 دلار نصیبش شده است، ولی شما 3 میلیون دلار دارید. بعد جادوی غیبی اثر مرکب شروع می کند به پدیدار شدن. همان رشد و ترقی کوچک روزانه اثر مرکبی ایجاد می کند که ارزش آن در روز 31 در حدود 101 میلیون دلار خواهد شد که بیش از 3 برابر پول شماست. در این مثال ساده دیدیم که چرا پایداری در طول زمان خیلی مهم است. در روز 29 شما همان 3 میلیون دلارتان را دارید و مسیر سکه 1 سنتی به چیزی در حدود 2.5 میلیون دلار ختم شده است. دقیقاً در روز 30 از این دوره 31 روزه است که او با 5,300,000 دلار از شما جلو می افتد و در آخرین روز این فوق ماراتون 1 ماه است که دوستتان شما را کنار می زند و شکست می دهد. او در نهایت کارش را با 1 میلیون دلار به پایان می رساند، آن هم مقابل 3 میلیون دلار شما. چیزهای خیلی کمی هستند که به اندازه جادوی اثر مرکب مؤثر و برانگیزندند. به شکل حیرت انگیزی این نیرو در همه جنبه‌های زندگی به همین اندازه مؤثر و قدرتمند است. داستان بعد از مثال دیگری است از این موضوع. 3 دوست صمیمی را در نظر بگیرید که کنار هم بزرگ شدند. در یک محل زندگی می کنند، حساسیت‌های شبیه هم دارند و درآمد سالانه‌شان در حدود 50,000 دلار است. هر 3 ازدواج کردند، سلامتی و وزن طبیعی دارند و فقط کمی درباره چاقی بعد از ازدواج نگران هستند. دوست اول لری همان کارهای همیشگیش را انجام می دهد. خوشبخت است یا دست کم اینطور فکر می کند. ولی بعضی وقتها شکایت می کند که هیچ چیزی هرگز تغییر نمی کند. دوست دوم اسکات بعضی تغییرات مثبت کوچک و به ظاهر بی اهمیت را شروع می کند. هر شب 10 صفحه از یک کتاب خوب را می خواند و هر روز در مسیر رفتن به محل کارش 30 دقیقه یک فایل صوتی آموزشی یا الهام بخش را گوش می کند. اسکات می خواهد تغییراتی را در زندگیش ایجاد کند، ولی نمی خواهد برای این کار سر و صدای زیادی به پا کند. این اواخر مقاله ای را در مجله موفقیت خوانده و از آن مقاله ایده‌ای گرفته است و می خواهد آن را در زندگیش به کار ببندد. قصد دارد 125 کالری را از برنامه‌های غذایی روزانه‌اش حذف کند. البته این موضوع بزرگی نیست. این کار با یک فنجان برشتوک کمتر یا استفاده از یک بطری آب گازدار به جای یک لیوان لیموناد یا استفاده از سس خردل به جای سس مایونز برای ساندویچ‌هایش امکان پذیر است. کارهایی که همه‌شان شدنی است،
علاوه بر این او به اندازه تقریباً 2000 گام اضافی کمتر از 1 مایل پیاده روی را به برنامه روزانه‌اش اضافه کرد. اینها فعالیت‌های جدی نیستند که نیاز به شجاعت یا تلاش زیاد داشته باشند. کارهایی هستند که هر کسی می‌تواند انجام دهد. وقتی اسکات مصمم است که در این کارها انجام دهد، او می‌داند با اینکه این کارها ساده هستند ولی ممکن است به آسانی وسوسه شود که از انجامشان صرف نظر کند. دوست سوم براد چند انتخاب بد انجام داده. تازگی‌ها یک تلویزیون جدید با صفحه نمایش بزرگ خریده و بنابراین وقت بیشتری را به تماشای برنامه‌ای می‌گذراند که به آن علاقه دارد. او دستورالعمل‌هایی را در شبکه آشپزی دیده است. امتحان می‌کند. لازانیا و انواع دسرها از غذاهایی هستند که علاقه دارد. در ضمن یک میز نوشیدنی‌های الکلی در اتاق پذیرایی‌اش قرار داده و هفته یک نوشیدنی الکلی را به برنامه غذایی‌اش اضافه می‌کند. اینها چیزهای خیلی زیادی نیستند. براد فقط می‌خواهد کمی بیشتر لذت ببرد. در آخر ماه 5 هیچ تفاوت مشهود و محسوسی بین لری، اسکات و براد وجود ندارد. اسکات هر شب کمی کتاب می‌خواند و هر روز در مسیر رفتن به محل کارش به فایل‌های صوتی گوش می‌دهد. براد از زندگیش لذت می‌برد و کار کمتری انجام می‌دهد. لری هم همان کارهای همیشگیش را می‌کند. هرچند هر کدام الگوی رفتاری خودشان را دارند، ولی 5 ماه به اندازه کافی طولانی نیست که هر گونه افت یا بهبود واقعی در وضعیت و موقعیتشان ایجاد کند. در واقع اگر وزن این 3 نفر را روی یک نمودار رسم می کردیم، با خطای گرد کردن 0 مواجه می شدیم. یعنی هر 3 کاملا هم اندازه و هم وزن به نظر می رسیدند. در انتهای ماه 10 هنوز هم نمی توانیم تغییرات قابل توجهی را در زندگیشان ببینیم. وقتی به انتهای ماه 18 می رسیم، تفاوت‌های جزئی ولی قابل اندازه‌گیری در این 3 دوست ظاهر می شود. ولی حدود ماه 25 تفاوت‌های آشکار و واقعاً قابل اندازه‌گیری نمایان شدند. در انتهای ماه 27 تفاوت‌های بزرگ و فاحشی بین آنها وجود دارد و در ماه 31 تغییرات و تفاوت‌های آنها تکان دهنده است و شگفت‌انگیز. حالا براد چاق است در حالی که اسکات آراسته و خوش‌اندام محسوب می شود. اسکات به سادگی و فقط با کم کردن 125 کالری از برنامه غذایی روزانه‌اش 33 پوند یعنی 15 کیلوگرم از وزنش کم کرده است. 31 ماه معادل 940 روز. 940 روز ضرب در 125 کالری در روز مساوی است با 117,500 کالری کمتر و 117,500 کالری کمتر ضرب در 1 پوند که 1 پوند برابر با 3,500 کالری میشه، یعنی 33.5 پوند. براد در همان بازه زمانی روزانه فقط 125 کالری بیشتر مصرف کرده بود و 33.5 پوند به وزنش اضافه شده بود. حالا او 67 پوند بیشتر از اسکات وزن دارد، ولی تفاوت‌های بین آنها به مراتب مهمتر از وزنشان بود. اسکات تقریباً 1000 ساعت از وقتش را در خواندن کتاب‌های خوب و گوش کردن به فایل‌های صوتی پیشرفت شخصی سرمایه گذاری کرده بود و با به کار بستن دانشی که به دست آورده بود ترفیع شغلی گرفته بود و حقوقش هم بیشتر شده بود. بهتر از همه اینها این که زندگی زناشویی‌اش هم بهتر شده بود و روابطی گرم و صمیمانه با همسرش داشت. براد چطور؟ از کارش ناراضی بود و زندگی زناشویی‌اش هم پر از مشکلات بود و در معرض خطر. و لری تقریباً همان جایی بود که 2.5 سال پیش هم در آنجا قرار داشت، جز این که حالا از زندگی بیشتر شکایت می کند.
قدرت خارق‌العاده اثر مرکب به همین سادگی است. آنهایی که اثر مرکب را به نفع خودشان به کار می‌گیرند در مقایسه با همتایانشان که اجازه می‌دهند اثر مرکب علیهشان باشد تفاوت‌هایی باور نکردنی دارند. اثر مرکب معجزه آسا به نظر می‌رسد، شبیه جادویی است یا جهشی کوانتومی. بعد از گذشت 31 ماه شخصی که ماهیت مثبت اثر مرکب را به کار می‌گیرد مثل کسی به نظر می‌رسد که یک شبه به موفقیت رسیده است. در واقع موفقیت عمیق او نتیجه انتخاب‌های کوچک و هوشمندانه است که در طول زمان و با پایداری انجام شده است. اثر موجی. می‌دانم که در مثال بالا نتایج خیلی چشمگیر به نظر می‌رسند، ولی در واقع موضوع حتی عمیق‌تر از این حرف است. واقعیت این است که حتی یک تغییر کوچک می‌تواند اثر قابل توجهی داشته باشد و یک اثر موجی ناخواسته و غیر منتظره به وجود می‌آورد. بیایید یکی از عادتهای بد، عادت خوردن غذاهای چرب به صورت مکرر، براد را خیلی موشکافانه بررسی کنیم تا بهتر درک کنیم که اثر مرکب چگونه میتواند به نحوی منفی اثر کند و با ایجاد یک اثر موجی کل زندگیتان را تحت تاثیر قرار دهد. براد از روی دستورالعملی که از شبکه‌های آشپزی یاد گرفته بود شیرینی مافین میپخت. او به خودش میبالید و خانواده‌اش هم شیرینی‌هایش را دوست داشتند و به نظر میرسید که تحسین همه را برانگیخته بود. او دائم مافین و شیرینی‌های دیگر میپخت. عاشق شیرینی پزی و دستپخت خودش بود و بیش از اندازه شیرینی میخورد، ولی اونقدر زیاد نبود که کسی متوجه شود. به هر حال این غذای اضافی شبها براد را بدخواب میکرد و صبحها هم با خستگی از خواب بیدار میشد و همین باعث میشد که کمی بدخلق شود. این کمخوابی و بدخلقی روی عملکرد براد در شغل و محیط کارش اثر گذاشت. او بهره‌وری کمی داشت و در نتیجه بازخورد منفی و دلسرد کننده‌ای از رئیسش می گرفت. در انتهای روز هم از شغلش ناراضی بود و انرژیش کامل تحلیل رفته بود که باعث می شد مسیر برگشت به خانه هم طولانی تر و پردغدغه تر از همیشه به نظر برسد. همه اینها باعث می شدند که بیشتر به غذا روی آورد. استرس یکی از دلایل پرخوریش بود. کمبود انرژی باعث شد که براد نسبت به قبل تمایل کمتری داشته باشد که با همسرش پیاده روی کند. فقط احساس می کرد که علاقه‌ای به پیاده روی ندارد. همسرش از دست رفتن و کمبود زمانهای با هم بودنشان را احساس می کرد و این بیمیلی و بی‌حوصلگی او را به خودش می گرفت. با حضور کمتر در فعالیت‌های مشترک با همسرش و در ضمن ورزش نکردن و استشمام نکردن هوای تازه، بدن براد دیگر هورمون اندورفین را که باعث شادی و اشتیاق می‌شد ترشح نمی‌کرد. در نتیجه از آنجایی که براد دیگر احساس شادمانی نداشت، شروع کرد به عیبجویی از خودش و دیگران و تعریف و تمجید از همسرش را کنار گذاشت و از آنجایی که هیکلش چاق و بد فرم شده بود، اعتماد به نفسش را از دست داد و احساس جذابیت کمتری می کرد و کمتر برای روابط عاشقانه با همسرش تحریک می شد. براد متوجه نبود که این نداشتن انرژی و کمبود محبت و علاقه نسبت به همسرش چگونه روی زندگی زناشویی‌اش اثر می‌گذارد. فقط می‌دانست که احساس کج‌خلقی و عصبانیت می‌کند. او شروع کرد به وقت تلف کردن با تماشای برنامه‌های دیر وقت و شبانه تلویزیون، چون کار راحتی بود و توجهش را از موضوعات اصلی منحرف می‌کرد. با احساس دوری و فاصله، همسر براد شروع کرد به گلایه و در ضمن نیازهای عاطفی‌اش بیشتر شد.
وقتی این موضوع اثری نگذاشت از لحاظ عاطفی عقب کشید تا از خودش محافظت کند. احساس تنهایی می کرد. در نتیجه انرژیش را متوجه کارش کرد و وقت بیشتری را با دوستان و همکارانش صرف می کرد تا نیازش را به همراهی و همصحبتی با دیگران رفع کند. مردان همکارانش شروع کردند به گرم گرفتن با او و این موضوع باعث شد که متوجه شود هنوز جذاب است. او هیچ وقت به براد خیانت نکرد، ولی فهمید یک جای کار می لنگد و چیزی سر جایش نیست. براد جای این که درک کند انتخاب‌ها و عادت‌های بد او دلیل اصلی مشکلاتشان است، همیشه همسرش را سرزنش می‌کرد و او را مقصر می‌دانست. اینکه جای نگاه کردن به درون خودمان و انجام کارهای لازم برای از بین بردن اشتباهاتمان معتقدیم که مشکل از دیگران است، یکی از اصول معمول در علم روانشناسی است. براد نمیدانست که باید به درونش نگاه کند، چون در شبکه‌های آشپزی و سریال‌های جنایی که علاقه داشت توصیه‌هایی در مورد روابط دوستانه و پیشرفت شخصی وجود نداشت. با این حال اگر او همان کتاب‌های پیشرفت شخصی را که دوستش اسکات می‌خواند خوانده بود، ممکن بود راه‌هایی یاد بگیرد که با آنها عادت‌های منفیش را تغییر دهد. متاسفانه انتخاب‌های کوچک روزانه براد موجی را خلق کرد که در همه جنبه‌های زندگی شخصیش مشکلات و آسیب‌هایی را به وجود آورد. البته اثر همه آن حساب کردن کالری‌های مصرفی و کنکاش‌های فکری روی اسکات برعکس بود. او کسی بود که حالا جایزه رفتارهای مثبتش را می گرفت. به همین سادگی با داشتن وقت کافی و پایداری نتایج عیان می شدند و حتی بهتر اینکه آنها کاملا قابل پیش بینی هستند. خبر خوب این است که اثر مرکب قابل پیش بینی و قابل اندازه‌گیری است. آیا این موضوع باعث دلگرمیتان نیست که بدانید فقط با مجموعه ای از قدم‌های بسیار کوچک و داشتن پایداری در طول زمان می توانید بنیان زندگیتان را بهبود بخشید؟ این کار ساده تر است یا اینکه همه انرژی و قدرتتان را جمع کنید تا کارهایی دلیرانه و قهرمانانه انجام دهید، آن هم به قیمت فرسوده کردن خودتان. تازه در موقعیت دیگری مجبورید دوباره همه انرژیتان را جمع کنید و باز تلاش کنید که احتمالاً ناموفق خواهید بود. من که حتی از فکر کردن به آن هم خسته و درمانده می شوم. ولی این همان کاری است که مردم انجام می دهند. جامعه ما را جوری شرطی کرده است که به اثر بخشی تلاش‌های بزرگ به شدت اعتقاد داریم، ولی در واقع قضیه برعکس است. موفقیت روشی قدیمی. مشکل ترین جنبه اثر مرکب این است که مجبوریم قبل از اینکه بتوانیم نتایج آن را ببینیم مدت زمانی را به طور پایدار و مؤثر در آن زمینه تلاش کنیم. نیاکان ما این موضوع را می دانستند و بنابراین وقتشان را صرف دیدن برنامه‌های تبلیغاتی تلویزیونی نمی کردند. همان برنامه‌هایی که دائم درباره مسائلی از این دست صحبت می کنند که چگونه در 30 روز اندامی خوش فرم داشته باشیم، یا این که در 6 ماه یک قلمروی املاک و مستقلات برای خودمان ایجاد کنیم، شرط می‌بندیم که نیاکان شما در طول زندگیشان هر 6 روز هفته را با استفاده از مهارت‌هایی که در جوانیشان آموخته بودند از طلوع تا غروب خورشید کار می‌کردند. آنها می دانستند که راز موفقیت سخت کوشی، نظم و عادتهای خوب است. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب.
تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.